دیگر ماسک میکنم با ماسک لسو. دو دبل نیم میزنم. حالا اینو میخوام بکشمش بالاتر. اینجا فاصله‌شون کمه، پس اندازش به نظر درست میاد. چشمو یه خورده میکشم بالا، کوچیک‌ترش میکنم. بعد میگم دوباره مودیفای تاپولوژی میررن برید. چشم میخوره انگار این برتر هم باید بیاد. چکش میکنم با میرر توی دیفورمیشن. درست. برمیگردم روی همین این تیکه شاید یه خورده باید بیاد بالاتر. این تیکه یه خورده باید بیاد نزدیکتر. بعد این خورده باید بره پایین تر. اینجا رو میکشیم بیرون. شاید بخواد بزرگتر باشه. سابجه لول هم میرم پایین تا راحتر بتونم اسمودش کنم. میکشمش بالا. دبلیو به زودی باید توی این حالت قرینم خارجش کنیم. چون نگاه کنید با اینکه من چشم رو بر اساس این یکی طراحی کردم، این یکی شبیه این نیستش اصلا. هیچ جای صورت هیچ ور این طرف شبیه این طرف نیستش.
خود روی موها و گوشا کار میکنیم. من گوشا رو هم دیگه متصل نکردم، قرارم نیست بکنم. قبلا دیدید متصل بشه چه شکلی میشه. مو رو خاموش میکنم. بعد رزولوشن گوشم میخوریم برم بالا. PCB یادتونه دیگه گوش یه دونه این شکلیه، یه دونه این شکلیه، بعد یه دونه این شکلیه، بعد این داخل میره تو، اینجا میاد بیرون، اینجا میاد بیرون. خب حالا انجام میدیم. علامت سوالش میاد بیرون، کنارش میره داخل، از زیرم میره تو. حواستون باشه این گوشه چون استایلایزده آناتومیش درست نیست. ما باید مثل این در بیاریم. اول در حالت عادی درش میاریم، بعد برش میگردیم شبیه همین چیزی که هست. این از داخل گریه میره داخل، بیرون زده نیست. ایکس هم روشن نبود، اب نداره، بعدم دوباره میرش میکنه. این تیکه رو میریم داخل. ببینید شکلش چه شکلی، حالت اس داره میشه. میخوام اینجا رو میام داخل تر. خوبه وزنی تره. اینجا هم ران دارم. این تیکه خود کیرو میکنم. باید از طرف دیگه این باید بیاد بیرون تر، این یکی باید بره داخل تر. PCB از جلو این تیکش رو در میاریم. میبینید این تیکه اینجا هست. این دیگه رو با BIN در میارم چون دیگه نازک شده. خب دیگه خود این پایینش رو نازک‌تر کنم، دیگه کارم باش تمام. همه قدر واسش کافیه، بیشتر از این نمیخوام انجام بدم.
گوشش از این حالتهایی داره که اینجاش گوشتی آویزونه. خوبه اینقدر یه خورده اینجاش اصلا جدا کنم. بعد میم اینجا میگم ملیفای تاپولوژی میرندل. خیلی شد. حالا موهاشو برگردونم. این تیکه این رو میخوام خورده بکنم ببرم تو PCB. اینو میخوام بکنمش. چون باش کار دارم اینا رو میبرم تو. این بقیل نگاه کنم اینم میخوام ببرم تو، اینم نمیخوام اینجا باشه. خب این تیکه فرق نیست. بعد این یکی میخوام اینجا بره داخل تر. بعد این طرف این میخوام بره داخل تر. بعد اینجا خورده بچه من پشتش قرار نیست ببینیم، رو پشتش کار نمی کنم. این دیگه این رو درست کنم میخواد میکشمش پایین تر. اینجا هم باید بره داخل تر. اینجا هم جو حالا این انتخاب میکنم اینجا این کلی پالیش ها این یکی رو انتخاب میکنم این کلی پالیش این دوتا این شکلی باشه. با ریشش هم شاید یه خورده بر رفتم ولی قرار نیست درش بیارم. اگه میخواید بدونید واقعا چجوری ریشه در میارم با لایکا بهم نشون بدید که براتون درست کنم ویدیوشو. ابروهاش میمونه، موجه خورده داره با موهاش، به صورتم هنوز تمام نشده. بعد کتش هم همینطور. کتش هم قرار نیست در بیارم چون ما یه سری بحثای لباس قراره در آینده داشته باشیم. نمیخوام الکی وقت سر کتش بذارم، اینم خیلی معنی نیست. خودشم خودش در همین حد خوبه. یه لحظه گوشش اینجا ایکس روشنه. نه خب حالا برای مو گفتم میخوام یه کاری بکنیم دیگه. یه نیمش میذارم. بعد دبلیمو میارم بند کرو در حالت محور وای میخوام باشه. بعد از طرف دیگه میخوام 3 تا محدوده کنترل به من بده. شروع میکنم به نازک کردنش. از بغل نگاه کنید، از بغل کوچیکش میکنم، نازکش میکنم. اینم همینطور، اینم همینطور. و
وسطش یه خورده باید کلوفتر باشه، بالا و پایینش نازکتر. بعد یه خورده اینجا میکشم، اینجا میگم اکسپت. خب اینو میخوام. از طرف دیگه یه با کنترل میکشمش اینجا، یه کپی ازش میگیرم، نازکش میکنم، اینجوری میکشم، دیگه اینجا میگیرم نازکتر، حتی نازکتر این باشه، بعد نازکتر. خب حالا اینا رو میام میگم آتو گروپش کن. آتو گروپ کجا بود؟ توی منوی پالی گروپس همون بود. پالی گروپس شیفت اف که بزنم آتو گروپ برمی‌داره، هر کدوم از مش‌های جدای ما رو بهش یه گروه میده. بعد با BMJ موو براش هم برمی‌دارم، میام میگم چی؟ براش آتو ماسکینگ ماسک بای پالی گروپس، یعنی فقط یک پالی گروپی که روش کلیک کردم و روش تاثیر بذار. اینا رو قبلا توضیح داده بودم. اینا رو میکشم نزدیک همشون میکنم. از طرف دیگه میگم داینامش، بعد از میام میخور بالاتر، بعد میام کلی پالیش، داینامش هم میخور میام بالاتر، میام که حالا کلی پالیش میام چون چیزی. خب بازم کلی پالیش، اون طرف میام اینجا دیفورمیشن پالیش بای گروپس، دوره پالیش بای گروپس جیومتری کلی پالیش. خب حالا اینو میارم اینجا، میچرخونمش، میارمش اینجا، بند کرومو میارم یه خورده فعلا انقدر کافی، میارمش بالا، اینطوری میچرخونمش. این یکی از روش گذاری اون روش های گذاشتن مو به روش میشه. و این خورده حالا بیشتر میکنم. خب این اکسپت میکنم، بعد میام موی پایین انتخاب میکنم، با BMJ یه خورده انتخاب میکشم داخل. از این طرف هم اینو دوباره انتخاب میکنم، میکشمش بیرون تر، و میام اینجا کلی پالیشم رو باز بیشتر میزنم.